سلام، امروز میخوام خورشت کرفس آماده کنم. چند تیکه گوشت گوسفندی دارم همراه با استخوان. اول میذارم بجوشه تا کفشو جمع کنم، بعد دور بریزم. میذارم بجوشه تا کفش جمع بشه، آبشو دور بریزم. تا این میجوشه پیازامو خرد میکنم. پیازامو ریز خرد میکنم. آب گوشتم جوشید و کفشم جمع شد. کف و آبو دور میریزم. پیازمو خرد کردم، میرم کمی تفتشون بدم. پیازم کمی سبک شده، گوشتمو بهش اضافه میکنم. گوشت رو همراه با پیاز کمی تفت میدم. هم تیکه دارم هم استخوانی. گوشت استخواندار خورشت رو خوشمزه تر میکنه. هر خورشتی گوشتمو به پیازی که تفت دارم اضافه کردم، همراه با پیاز تفتشو میدم. بعد از اینکه کمی تفت خوردن، ادویه گوشتی دارم، زردچوبه، با هم تفتشو میدم. کمی که با ادویه ها تفت خورد میذارم کنار. یه قاشق غذاخور رب دارم، تفتش میدم تا خامش از بین بره و به گوشتم اضافه میکنم. ربمون خوب تفت خورد، بهش کمی آب جوش می‌ریزم تا رقیق بشه. مقداری آب جوش می‌ریزم. می‌ذارم بجوشه. قبل از اینکه کرفسامون رو خرد کنیم، رگه های کرفس رو می‌گیریم. تا موقع پخت داخل خورش ریش ریش نشند. رگه های کرفس هم گرفتن، الان خوردشون میکنم. خرد کردن کرفسا اندازش دست خودتونه. من در همین اندازه خرد میکنم. خیلی کوچیکتر خرد نکنید که
موقع پخت لهشه. ساقه هاشو خورد کردم، اینا رو جداگونه تفت میدن، برگای کرفسم جداگونه تفت میدن. من اینجا یک قاشق غذاخوری از سبزی قرمه دارم که اینم اضافه میکنم. کرفسو با کمی سبزی قرمه که قاطی میکنم مخلوط میکنم، طعم متفاوتی پیدا میکنه. حتما این روش رو امتحان کنید. من برای کرفسم، خورشت کرفسم، از نعنا استفاده نمی کنم. میرم اینا رو جداگونه سرخشون کنم. مقدار خرد شده کرفسم ساقه با برگش 600 گرم شد. تا این حد که سرخ شدن کافیه. میذارم کنار، برگ کرفسا رو تفت میدم. برگای کرفس رو که در این حد تفت دارم کافیه. یک قاشق غذاخوری پر من سبزی قرمه داشتم، اضافه میکنم. کمی با هم تفت میدم، میذارم کنار. یک ساعت از پخت گوشتم میگذره. ساقای کرفسمو همراه با برگای کرفسم اضافه میکنم. درشو میذارم تا همراه با گوشت بپزن. لوبیا سفیدی که از قبل خیس کردم هم میذارم بپزه. برای لوبیا سفیدم یه قاشق مرباخوری زردچوبه میریزم تا از سفیدی در بیاد. نمکش رو اضافه می کنم. آخر سر هم آب قورش رو اضافه می کنم. لوبیا سفیدم هم که پخته به خورشتم اضافه میکنم. میتونید به جای لوبیا سفید از لوبیا چیتی هم استفاده کنید.
بعضی ها بدون لوبیا میپزن، بعضی ها لوبیا چیتی میریزن، بعضی ها لوبیا سفید، حتی لپم میریزن داخلش. بعضی برای لعاب کردن خورشت از آردم استفاده میکنند. من از سبزی قرمه استفاده کردم چون داخلش اسفناج هست، خورشتم ها لعابی میکنه. من برای تنوع هر سری که خورش کرفس میپزم یه سری لوبیا چیتی میریزم، یه سری لوبیا سفید. من از لوبیا سفیدای درشت استفاده کردم، میتونید از لوبیا سفیدای ریستر هم استفاده کنید. آخر سر هم آب خورش رو اضافه میکنم. من موقع پخت لوبیا سفیدام از زردچوبه استفاده میکنم تا داخل خورش سفیدیش زیاد به چش نزنه. میتونید زردچوبه نزنید ولی من اینجوریشو دوست دارم. خورشتمون حسابی روغن انداخته، چون ملایم گذاشتم بجوشه جا بیفته. ده دقیقه آخر پخته آب غورش رو اضافه می کنم. دو قاشق آب غوره اضافه کردم، میذارم یه چند دقیقه بجوشه، دوباره میچشم، اگه لازم بود میریزم. غیر از دو قاشق، سه قاشق دیگه هم آب غوره اضافه کردم. بفرمایی. اینم خورشت کرفس. نوشه جان،